Learn Persian with short stories. Hello my lovely friends, welcome back to Learn Persian with Asal, and today we have another short story. This story comes from a book that I was reading. In that book I read an old Chinese story, so I find it very interesting and I thought it would be great if I share this old Chinese story with you and then write your opinion about the story in the comments. Before that, let's review some new words. کشاورز کشاورز اسب اسب شخم زدن شخم زدن شخم زدن is a compound verb. If you want to know how to conjugate them and what are compound verbs, you can watch this video. همسایگان همسایگان. This is plural. The singular form is همسایه همسایه neighbor, همسایگان neighbors. خوششانس خوش شانس خوش شانس. In spoken Persian, we don't say خوش شانس, okay? Don't pronounce two of the letter shin, خوش شانس. It's not common and it sounds weird. Say خوش شانس خوش شانس. Pronounce the letter shin more strong. Say خوش شانس. Don't say خوش شانس. خوش شانس. You are very lucky. تو خیلی خوش شانسی. تو خیلی خوش شانسی. Okay, as I find this story in a book, so it doesn't have a name. I don't know what is the title. Let's name it کشاورز. کشاورز, the farmer. Step 2 is to read the story slowly. کشاورزی بود که مردم او را بسیار ثروتمند می دانستند، زیرا صاحب اسبی بود که از آن برای شخم زدن و حمل و نقل استفاده می کرد. اما روزی اسبش فرار کرد. همه همسایگان فریاد زدند که وای چه اتفاق وحشتناکی افتاده است. اما کشاورز به آرامی گفت شاید. چند روز بعد اسب برگشت و 2 اسب وحشی را با خود آورد. همسایگان همه از خوششانسی وی خوشحال شدند، اما کشاورز فقط گفت شاید. روز بعد پسر کشاورز سعی کرد سوار یکی از اسب‌های وحشی شود. اسب او را انداخت و پایش شکست. همسایه‌ها همگی برای بدبختی او ابراز همدردی کردند. اما کشاورز دوباره گفت شاید. هفته بعد مأمورانی به روستا آمدند تا مردان جوان را به اردوی نظامی ببرند. آنها پسر
کشاورز را به دلیل شکستگی پایش نبردند. وقتی همسایه‌ها به او گفتند که چقدر خوششانس است، کشاورز پاسخ داد شاید. Let's read it faster. کشاورزی بود که مردم او را بسیار ثروتمند می‌دانستند، زیرا صاحب اسبی بود که از آن برای شخم زدن و حمل و نقل استفاده می‌کرد. اما روزی اسبش فرار کرد. همه همسایگان فریاد زدند که وای چه اتفاق وحشتناکی افتاده است. اما کشاورز با آرامی گفت شاید. چند روز بعد اسب برگشت و 2 اسب وحشی با خود آورد. همسایگان همه از خوششانسی وی خوشحال شدند، اما کشاورز فقط گفت شاید. روز بعد پسر کشاورز سعی کرد سوار یکی از اسب‌های وحشی شود. اسب او را انداخت و پایش شکست. همسایه‌ها همگی برای بدبختی او ابراز همدردی کردند. اما کشاورز دوباره گفت شاید. هفته بعد مامورانی به روستا آمدند تا مردان جوان را به اردوی نظامی ببرند. آنها پسر کشاورز را به دلیل شکستگی پایش نبردند. وقتی همسایه‌ها به او گفتند که چقدر خوش شانس است، کشاورز پاسخ داد شاید. Well, that was today's story. Write your opinion about this story and what did you understand and what do you think of it. And also, don't forget to answer the questions at the end of the story. It's a short quiz, so answer them and write your answers in comments. If you like these kind of videos and if you want to support me, please subscribe to Learn Persian with Asal and also like the video. I'm Asal. Thanks for watching. Love you. Bye.